خب آقا بریم این مینی کراس خوشگل رو مونتاژ کنیم. این که میگم دست سازه، نه اینکه کامل دست ساز باشه، یه سری از قطعاتش واقعا به اصطلاح از قبل درست شده، مثل همین دو شاخه فرمونش و این دست فرمونش و شاسیش. ما وقتی مثلا من به اصطلاح مثلا این موتورشو اینو یه دیگ صفحه دستساز براش درست کردم که بس میشه به موتورش که بتونه حالا اون خورشیدی رو تاب بده و اون کایتاشو خودم در کردم و اینا. یه سری قطعاتش هم دیگه حالا آماده است دیگه، رینگ و به اصطلاح لاستیک و حالا اون خورشیدی رو که دیگه خودم تراش دادم گذاشتم روش. خلاصه که دیگه حالا میشه مونتاژی، نمیشه بگی دست ساز، ولی اینم که بگی مثلا کامل وسایل